بگو. آخه اصلا شاید هیت بگیم هیچ این داستان یوتیوب یه ذره اذیت. سلام بچه‌ها، ما اومدیم با اولین ویدیوی چنلمون و اینکه قرار نبود اینجوری بشه ها. آره اصلا برنامه‌مون این نبود که اینجوری بشینیم صحبت کنیم، ولی گفتیم حالا با اتفاقایی که افتاد حالا جلوتر صحبت می‌کنیم راجبش، ولی گفتیم که اینجوری ویدیو بگیریم بهتره باهاتون همینجوری خیلی دلی صحبت کنیم دیگه، سختش نکنیم. مثلا قرار بود این ویدیو رو تو خونه بگیریم ولی دیگه با فارمیس به این نتیجه رسیدیم که بیایم همینجا بشینیم و قهوه‌ای بخوریم و اندازه 5 دقیقه 10 دقیقه صحبت کنیم. خب چه خبر؟ سلامتی دیگه، شما چه خبر؟ من هیچ این داستان یوتیوب یه ذره اذیت کننده شد دیگه. خیلی. آره من دیشب ویدیو آریا کوکسر رو دیشب یا پریشب داشتم میدیدم، بهش میگفت که کلا دیگه اصلا به ایرانیایی چی نمی شانس ما شروع کردیم دقیقا ما شروع کردیم، ما استارتش رو زدیم. خیلی عجیبه ها. و واقعا من واقعا ناراحت اون کسایی هم که به هر حال چنلشون خیلی بزرگتره و خیلی داستان دارن قطعا. آره یعنی همین میگم آریا کوکسر، سوید سولبا، همه اینا الان به مشکل خیلی زیادی خوردن، چون الان میگه یوتیوب کلا داره کسایی که از آی پی ایران میشینن نگاه میکنن و داره حذف میکنه یا اصلا چیزی نمیذاره که نگاه بکنه. آخه چرا واقعا میدونی من اصلا نمیتونم متوجه بشم که چرا بعد این اتفاق بیفته. دلیلش اینه چون که بچه‌ها شما هم گوش کنید اگه نمیدونید، دلیلش اینه که ببین کسایی که خب یوتیوب قرارداد داره دیگه با کل برندهای معروف و جاهای دیگه، حالا چه میدونم حتی با تیما هم قرارداد داره و اگه یوزرهای ایرانی بیان ببینن چون نمیتونن ازش خرید بکنن، از اون تبلیغاتی که میذاره خرید بکنن، قراردادی که با اون کمپانی با اون شرکت بسته ناخودآگاه میاد پایین و دیگه اصلا واسش نمیسرده، واسه همین یوزرهای ایرانو حساب نمیکنه. حسابم اگر بکنه فکر میکنم الان داشتم میدیدم که فکر میکنم هر 1000 تاش کلوش 40 سنت دیگه. یعنی یه چیز نابود دیگه، یعنی هیچی نده بهتره دیگه. 40 سنت چی میشه؟ آره واقعا. الان روز آریا کوکسر یه ویدیو ساخته بودش راجب چیز، رفته بود فکر میکنم یه هتلی ویدیو گرفته بود، حالا من خیلی دقیق ندیدم، خودش داشت تعریف میکرد نزدیک 500 کی ویو خورده، ولی از اون 500 کی کلا بهش $500. حالا تو چی فکر می‌کنی درست میشه؟ نمیدونم، ولی من خودت شنیدم که گفتی که این قضیه چندین بار اتفاق افتاده بوده، شاید این دفعه هم بگذره و دوباره حالا این قانون رو بردارن که به نظر من باید بردارن، چون که خیلی ایرانی با استعداد و خفن داریم ما که توی زمینه‌های حالا مختلف خیلی خفنن و واقعا حقمون خورده میشه سر این موضوع، حالا به خاطر یه سری چیزای حاشیه‌ای. منطقیه ولی به نظر من که حالا الان بچه‌ها ناامید نشن، میشه فعالیت کرد ولی باید انگلیسی فعالیت کنیم. ما که این چنل رو ادامه میدیم، یعنی هر چی هم بشه ما ادامه میدیم، چون اصلا من واسم مهم نیستش. من هدفم یه چیز دیگه است، ارتباط گرفتن با آدمای جدید، همینایی که حسابمون میکنن، آدم درست حسابی‌ها. و اصلا هدفم ببین اینکه هدفم پول نیست دروغه ها، قطعا هدفم پول است، ولی خیلی دلی دارم میگم تو دیگه منو میشناسی. آره خب اصلا ما برای اینکه بخوایم حالا مانیتایز بشیم خیلی راه طولانی داریم ولی اگه ویدیومون رو نگاه کنیم واقعا از همون اولش تلاش کردیم که حالا در حد مثلا 1 دقیقه هم که شده لبخند به لب همه بیاد واقعا. هر کی ویدیو رو نگاه میکنه حالا یه لبخندی بزنه و یه ذره فازش بهتر بشه. و واقعا انرژی آدم گرفته میشه که این اتفاق میفته، ولی به نظر من مطمئنا این گذراه و مثل همون تایمی که خودت گفتی که دوباره برش داشته بودن دوباره برش میدارن و نمیشه که برش ندارن اصلا. و حالا یه چیز مریضم به مخ من همین امروز صبح رسید که یه اپلیکیشنی هست به اسم کیک که توش لایو استریم میکنن و حالا میشینن یوتیوبرای معروف، استریمرای معروف میشینن با هم دیگه حرف میزنن، مثلا یه کامیونیتی جداه، میشینن با هم دیگه صحبت میکنن. ولی من حالا اصلا این حس درست نیست، شاید اصلا هیت بگیره. ولش کن، نمیگم. بگو. نه اصلا ولش بگو. آخه اصلا شاید هیت بگیره این. خب اوکی. الان صحبت ما ممکنه هیت بگیره. بگو.
ولی به نظر حالا این نظر منه. ببین صاحب کیک یه آدمیه به اسم بیژن، فامیلشو یادم رفت. ایرانیه؟ آره. بعد یه دونه تیم داره توی هرمزگان، پسر همینی که کیکو داره، و خیلی آدمیه که توی سوشال میدیا و حالا هرمزگان ربطی به سوشال میدیا نداره ولی خیلی دست داره تو این بازی و میتونه این سناریو، چون اصلا به یکی از استریمرها انقدر پول داده بود کیک کلا سبزه، یعنی رنگ اپلیکیشنش و همه چیز سبزه. انقدر پول داده بود که پسر دکور اتاقش رو سبز کرده بود، دیوار اتاقش رو سبز کرده بود. این چقدر پول داد؟ من نمیدونم کیک، حالا شاید بچه‌ها هم ندونن، اصلا تازه اومده این برنامه. نمیدونم چه مدتی اومده ولی خیلی از بچه‌ها یوتیوبرها دارن توش فعالیت میکنن. بعد من سناریو اینه ولی میگم خیلی مریضه بچه، واقعا اصلا فکر نکنید درسته. این سناریو شخصی منه، تو ذهنم اومده، فقط اصلا خودم هم قبولش ندارم. حالا من احساس میکنم که مثلا خودت قبولش داری که داری میگی دیگه، تو مخم اومده. این مثلا تو یه چیزی رو مطرح میکنی، حالا من به تو دارم میگم، میدونی، نمیرم مثلا جایی بشینم بگم، ولی به نظر من حالا شاید پول داده باشه به یوتیوبرها که مثلا بیان بریزن تو کیک، چون یه مدت توی توییچ این اتفاق افتاده. توییچ؟ آره اونم یه چیزیه مثل همین کیک، توش لایو استریم میذارن، حالا دونیت میکنن، حمایت میکنن، پول. خلاصه که میگم این فکر منه دیگه. حالا فکر مریض چی میگه؟ همین دیگه که مثلا پول داده صاحب کیک و یوتیوبرها که مثلا بچه ما دیگه این بعد اینجا نیستیم. ببین شاید به اتفاق بیفته ها، ولی خب این اجتماعی که به هر حال یوتیوب الان هستن ایرانی عالی شد. داشتم تو خونه میگرفتیم خیلی قشنگ‌تر میشد. اشکال نداره. مثلا اومدیم الان با این فلکس کنیم نمو چی شد. اشکال نداره. اوکی. داشتم میگفتم اگه بذاری. اینو پاک کنم بعد بشینم. دستمال نداری. خب برو. اصلا نیمام دست من بغل نمی‌کنی. خب چرا قهوه است؟ انرژی میگیری. داشتم میگفتم این اجتماع یوتیوب، یعنی ایرانی‌ها که تو یوتیوب هستن و موفقم هستن خیلی بزرگ، یعنی اجتماع محدود نیستش. خب این چیزی که داری میگی شدنی هست، یعنی به نظر من شدنیه، ولی نمیتونه که اون اجتماع بزرگ رو شامل بشه. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ یعنی ممکنه که یه عده محدود ولی خفن و شاید مثلا باهاشون هماهنگ کرده باشه که همچین کاری کنم، ولی بازم فکر نمی کنم که کیک بود گفتی؟ آره کیک فکر نمی کنم بتونه جای یوتیوب رو بگیره، مگر اینکه بخواد دیگه یارو خیلی خرج کنه و دیگه حالا از این مسئله چیز ازش در بیاد. و جای یوتیوب که چی نمیتونه بگیره، یعنی خود یوتیوبرها نمیان مثلا میگن بذارن یوتیوب رو کنار رو برن توی کیک شروع کنن فعالیت. اصلا این کار که اصلا مسخره و بچگونه‌ست. نه ولی واسه اینکه ریت اون برنامه بره بالا ممکنه طرف خرج بکنه و این کارو بکنه و بعد یه تایم بگن خب درست شد. یعنی یعنی تو داری میگی که اون یارو بسته با یوتیوب؟ آره با یوتیوب نه، با یوتیوبرها. نه چون ببین مثلا 4 تا آدم گنده یوتیوب فارسی میان این حرفا میزنن، خب آدما باور میکنن دیگه، ناخودآگاه 4 تا مدرک هم رو میکنن و دروغ نبوده. من نمیگم این موضوع دروغه ولی میتونه که بسته باشه هم. آره میدونی چی میگم؟ منطقیه و میتونه بسته باشه، ولی فکر نمی‌کنم. میگم همون یه کوچولو، یه تعداد کمی که خیلی خفنن و خیلی بزرگ شدن تو یوتیوب آره، ولی نمیتونه کل یوتیوب ایرانی‌ها چون خیلی زیادن. آره ولی من مطمئنم که این قضیه اوکی میشه، درست میشه و میگذره این تایمم، چون نمیشه آخه. ببین واقعا در حق ایرانی‌ها اجحافه به نظر من. اصلا هر جای دنیا بگی ایرانی اجحافه اصلا در حقت. قبل اینکه متاسفانه با این شرایطی که الان داریم توش زندگی میکنیم، داشتم دیشب به محمد میگفتم با این شرایطی که داریم توش زندگی میکنیم باید به ما سخت زندگی بدن. آره، سخت کار واقعا باید بدن. اصلا قیمت دلار رو دیدی دیگه. آره واقعا کسایی که تو ایرانن، اصلا کسایی که تو ایران هم حتی نیستن، به هر حال این مملکت ما دیگه، قلبشون اینجا مطمئنه همشون و واقعا اینجا ما داریم به سختی زندگی میکنیم. یعنی دیگه همتون کسایی که تو ایرانید میدونید چی دارم میگم و همه کاملا درک میکنید.
و امیدوارم که یه اتفاق خوب برامون بیفته، یه به هر حال یه چی میگن یه نوری ته جاده ببینیم که بتونیم حداقل بریم سمتش. خیلی وضعیت خرابه، یعنی از هر کی که میپرسی چه بازاریش چه کار آنلاینش اصلا کسی راضی نیستش. بعد هم سنگ میندازن جلوی پای آدم، یعنی هی سنگ جلوی پای آدم میاد. اگه منظورت این یوتیوب اصلا ربطی به سنگ ایران نه کلا مثلا راجع به ایران صحبت نمی‌کنم. کلا به نظر من انقدر زندگیمون سخت شده، مخصوصا ما توی ایران اینطوریم که ببین من به شخص هر کاری که میخوام بکنم یه اتفاق بعدی میفته این وسط، یعنی اتفاقای خوب خیلی کم شده. آره بعد حالا این وسط هم یه مش سوء استفاده گر، حالا نمیدونم میان واسه ویو واسه هر چی که از یه سری چیزا رو میذارن که مثلا دیروز پسر گذاشته بود یه اپی اومده به جای یوتیوب به اسم رامبل مال ترامپ. خب اصلا چرا میام چیزی رو معرفی میکنی؟ خب ایرانی‌ها برندش درجا بند میشن، درجا اصلا میندازتشون بیرون. نمیدونم اصلا چرا گفته باشه. ببین حال اون آدمی که قشنگ مثلا ما هم خب حالمون بد شد همچین چیزی شنیدیم، ولی دیگه اینکه بیای دامن بزنی بهش، آره اینکه امیدوار کنی طرفو و اینکه آره میفهمم حالا بدتر میکنه. افتضاحه. من یه سوالی ازت بپرسم. ببین فکر کن تو الان مثلا 10 سال یوتیوب شروع کردی، بعد 500,000 تا کم سابسکرایب داری، ویدیوهای خفن میلیونی خیلی زیاد و اوکی و همش اوکی، و این اتفاق میفته. خب اصلا فهمی الان تا اینجاشو گفتی، خب چه حسی داری؟ یعنی میخوام بگم که اون لحظه پلن بیت چیه؟ ببین خب یه چیزی بهت بگم، ببین کسی که مثلا 6 ساله داره کار میکنه، خب همه یوتیوبرها حالا ماشین خوب گرفتن، خونه خوب گرفتن و دارن کار میکنن. من اصلا اینا رو ندیدم که اول اینو بگم، اینا رو ندیدم که چون من زندگیمو دارم، شما رو دارم، زندگیمون رو داریم میکنیم. یعنی حالا اینکه وضعمون بهتر از این بشه خب خیلی حسنه، خیلی پوینت مثبتیه، ولی لزوما برای این نیستش که پول باشه. خب چرا پولم حالا خوب میاره، ولی همین که میای جلوی دوربین، همین که اون حسی که داری انتقال میدی و خودت تجربهش میکنی، میدونی یه حس جالبی. حالا این سوالی که کردی یه پلنی که مثلا میگم همه یوتیوبرها قطعا دارن که چه میدونم طرف ماشینشو خریده، خونهشو گرفته، قطعا یه کار دیگه کرده، یه سرمایه گذاری قطعا کرده. خب اصلا امکان نداره که نکرده باشه. و اگر تو این شرایط میشه خب ببین کار اصلیشو داره از دست میده طرف، ولی سرمایه گذاری کرده، اینجوری نیستش از صفر بخواد شروع بکنه. میدونی یه چیزی که داره طرف. من میخوام تو خودتو بذاری تو اون شرایط بدون سرمایه گذاری و اینکه کل زندگی تو خب تو رو یوتیوب چیدی و الان اتفاق میفته. و میخوام ببینم که تو الان حالا با اون سرمایه که جمع کردی از یوتیوب و حالا اون اتفاقاتی که افتاده پلن بیت چیه؟ یعنی بعدش اگر که تو نتونی دیگه از یوتیوب در بیاری و یوتیوبر خفن باشی که هستی البته همین الانم، نه من پلن بیت چیه؟ چیکار میکنی؟ مثلا فکر کن یه شرایط اتفاق افتاده و بعدش چیکار میخوای بکنی؟ اگه خب این باشم واقعا الان خودم بذارم توی جای همچین آدمایی، از حست هم بهم بگو. حس که اصلا نابودی. ببین نابودی، یعنی نه راه پس داری نه راه پیش، چون تو باید هم این رو حفظ کنی که همه نگن تو به خاطر پول موندی، یعنی تا پول نمیده میخوای بری، هم باید آدما رو نگه داری، هم باید از این ور فکر نون زن و بچت باشی. میدونی چی میگم؟ آره. یا دو طرفو ببینی. اگه این حس که اصلا حس افتضاحیه، یعنی بخوای تجربهش بکنی که اصلا نمیشه. ولی کاری که میکنم خب چنل انگلیسی رو راه میندازم دیگه، چون پیچ و خم یوتیوب وقتی میدونی مثلا 6 7 ساله داری کار میکنی. ولی خب اینم هست دیگه. ببین تو وقتی شناخته میشی توی ایران، خب یعنی به نظر من اونایی که تازه شروع کردن از این پوینت جلوتر، از این بابت جلوتر. آره. مثلا شروع میکنی خب تو هنوز کسی ایرانی‌ها نمیشناسنت که اصلا بخوای انگلیسی فعالیت بکنی یا اصلا هندی فعالیت بکنی راحت تری. ولی کسی مثلا مثل آریا کوکسر، سویل سولبا وقتی ایران میشناسنشون خب
خب سخت میشه واسش دیگه. یعنی هر چنل انگلیسی هم بزنه باز ایرانی‌ها میان هجوم میارن سابسکرایبش میکنن، به مشکل میخوره و ویدیوهاش باز ایرانی میشه. آره میفهمم. میدونی مگر اینکه مثل همین عشق ابدی مزخرف ترین برنامه دنیا انا طرفدار عشق ابدی به تیز بودم بدن اصلا واقعا کسی که عشق ابدی نگاه میکنه ما رو سابسکرایب نکنه، چون والا چه برنامه مزخرفیه. حالا کاری با این ندارم، حالا عشق ابدی به کنار، عشق ابدی چنلش کاری که کرده IP های ایران رو بن کرد. یعنی اجازه نمیده که ایرانی‌ها بیان نگاه بکنن. خب اصلا این قضیه معروف شده. حالا کسی هم که میخواد چنل اینجوری بزنه، یعنی ویدیوهایی که میذاره واسه ایرانی‌ها بالا نمیاد مگر اینکه با یه VPN خیلی خفن وارد بشه و واسه بالا. الان به این نتیجه رسیدم که تو پس پلن بیت هم اینه که دوباره یوتیوب شروع کنی، درسته؟ 100%. به نظر من محمد هر کی از هر جا توی کارش به ضربه بخوره دوباره فقط از همون کار میتونه پول در بیاره. قطعاً ویدیوهای بعدی خیلی جذاب‌تر، خیلی خفن‌تر. گفتیم این اولین ویدیو خیلی دلی بشینیم باهاتون صحبت کنیم. تصمیم بر این شد که اینجوری ویدیو بگیریم. یه چیز بگم؟ بگو. آره. بچه‌ها این قضیه یوتیوب هم که پیش اومده، حالا راجبش کلی صحبت کردیم، مطمئن باشین اینم میگذره و این قضیه از هم موندگار نیست، چون خیلی آدم خفن ایرانی داریم. آره واقعا ناامید نشیم، ما هم پرقدرت ادامه میدیم. لایک و سابسکرایب و کامنت چون دیگه الان هیچی نداره که بگیم سر پوله، فقط به خاطر خودتون، فقط به خاطر شما، به خاطر فضای قشنگ یوتیوب ما میخوایم ادامه بدیم. و حالا چجوری میشه تقاضا کرد؟ یوتیوب باید تقاضا کنه یا مسئولینش که رسیدگی کنه؟ به کامنت ها بچه‌ها بهمون بگین لانگ بعدی چه ویدیویی باشه. ما کلی ایده داریم ولی خب شما به همون بگین، یه نظری بدین ببینیم که بچه‌ها کنیم. بچه‌ها مینن آره دقیقاً. حمایت کنید دیگه بچه‌ها. لایک و سابسکرایب و کامنت و همه چی فراموش نشه. خدافظ.